این در واقع هم کود ایوانی میشه دیگه. این کود ایوانیه. بله. سلام علیکم. سلامت باشید. سلام. اینجا روستای میاب هستش که یه روستای کوهستانیه. روستای میاب یکی از روستاهای شهرستان مرادی. Koydum azıcık elirik daha. Bunlar istifade eder. حالت خوبه؟ کجا میری؟ میریم بالا. میری سر زمین؟ راحتی؟ با این سواری میری راحتی؟ خیلی ناراحت. کتابخانه روستا همینجاست. الان در عرض یه ماه و نیم نزدیک 300 جلد کتاب خوندن. اینجا میشه پنجشنبه بازار. پنجشنبه بازار. آره پنجشنبه بازاره. اول شما بشین نمیخواد باشه. سفر تجربه رویا هاست. و اون چیزی که شما تو رویا داری تصورش میکنی با سفر کردن و تو جاده با موتور میتونی تجربهش کنی. اسنادی که من تهیه کردم برای میاب مال زمان زندگی هم هست. یعنی ما از نظر تاریخی الان سندهای نقل همش میابه. میاب. Dilaçandan anamın her sözüne can demişim. Bu aziz toprağıma Azerbaycan demişim. Ben ki bülbül deyirəm aşık olum her çiçeğe, yurdumu sövmeyene kur nadan demişim. Canıma geldi umidim, onu da Azerbaycan'a kurban demişim. Ve Azerbaycan milletinin selametliğine. خلاصه معنیش این بود که جانم فدای آذربایجان. خیلی وطنمو دوست داریم ما. آره. بس این شعر رو خوندم برای سلامتی همه آذربایجانی ها و ترک ها. Teşekkür. Yaşa siz de yaşa. سلام آی روزطلب. Nasılsınız? ممنون. چه احوال؟ سلامتون ممنون. بیت خانواده الحمدلله. آی روزطلب یکی از افراد شاعر نویسنده یک افراد فرهنگی بازنشسته که فعالیت‌های زیادی در رابطه با معرفی روستا و برنامه‌های روستا مراسم روستا داشتن که تشکر و گتانه الان هم خیلی خوشحال شدیم ممنون از ملاقات ایشان. آقای ابوالفضل روزی طلب. بله. آقای روزی طلب بس میتونیم که با شما باشیم. بله در خدمتم. ممنونم. در خدمتم. بفرمایید حالا خدمت شما هست. روستا خیلی قدیمیه. بله قدیمیه. بله باستانیه. عهد مادها. درسته کاملا. آفرین. یعنی دولت ماد از اینجا سرچشمه میگیره. تا میره کردستان و همدان و فلان اینا پس یه تاریخ 3000 سال 4000 ساله از اینجا وارد شدن دیگه. اشخاصی که مثلا تاثیرگذار بودن، مثلا عموی آی شیری بله یه بزرگ مردی بوده، وقتی میگفت آقا تموم کن تموم میشد. مثلا دعوا کردن، حجت رو تمام میکرده. این افراد الان تو میاب دیگه نیست. احترام بزرگ و کوچک نمیدونم اینا خیلی مهم بودن تو فرهنگ ایرانی ها واقعا. دست شما در نکنه. گوش رو بدن. بهترین غذا بده. سلام. خسته نباشید. حال شما خوبه؟ شما خوبی؟ خوش اومدید. روزا خودی گرم میشه درسته؟ بله. شبا خنکه. اینجا کجاست ما اومدیم الان؟ میابه. روستای میاب. کجا میشه میاب؟ مرند، شهرستان مرند، روستای میاب. آذربایجان شهر. درسته. بسیار عالی. دامنه کوه چمچی. کوه؟ چیامکی. ما تو شما به چه کاری مشغولی؟ کشاورزی می‌کنی؟ بله این اصل کشاورزی. بسیار عالی. شما چی قربان؟ من زنبوردارم با اجازه. به به. اصل خوب داری یا نه؟ چرا که ندارم؟ دارم. الحمدلله. کشاورزی دیگه. آقای سلیمانی هست. آقای سلیمانی چیزای خوبی چیدید اینجا برای ما. اینا چیه؟ با هم توضیح میدین چیه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. این اولیه که بهش میگیم
گاواهنه. بعد قدیما با این مثلا 2 تا گاوو میبستن به این، بعد اینم مال گردنبند همین اینا رو شما اینا رو در واقع از چیزای اصلی بازسازی کردید. بله مثلا تقریبا یه چیز شماتی مثلا درست کردیم دیگه. بله. که مثلا بعد اینو برای شخم زدن زمین و اینا مثلا استفاده میکردن که بهش میگن گاواهن. و بعد اینم که گردنبند روی گردن گاوا میذاشتن و بعد زمین رو بله شخم میکردن. بعد این یکی بهش میگن مثلا ما به زبان خودمون بهش میگیم جهره. بعد با این خرمن میکوبیدن، یعنی بله با این خرمن میکوبیدن. بعد علفا چیزا رو گندما رو قشنگ به حالت گرد میریختن زمین، بعد گاوا رو میبستن بهش، بعد مثلا زمین رو چیز میکرد، این چیزو کاها رو این خرمن میکرد. یه چیزی بود گفتم بالاخره یه یادگاریه، چون الان کسایی که میان مثلا اینجا تو ویترین مغازه گذاشتن میان میبینن یه چیزی بله خاطره مثلا براشون بله بله قربون شما، ممنونم از شما، تشکر، خیلی لطف کردید، ممنونم، متشکرم. سلام علیکم. کیفیت احوال آقا؟ حال شما خوبه؟ با شما بفرمایید. با شما بفرمایید. شما خوبی؟ الحمدلله. سلامتی ان شاء الله. سلامت باش. معمولا راجع به چه چیزایی صحبت می‌کنید؟ میگم معمولا راجع به چه چیزایی صحبت می‌کنید؟ اونور گشته. اونور میچرخم، اونور میگردم. موضوعات هم می‌جردید؟ بله. بسیار عالی. شما همیشه تو این روستا بودین؟ بله. یو تهران دولار. تهران دولار. از بچگی اینجا بوده. از بچگی اینجا. الان تهران زندگی می‌کنید؟ الان یه ماه دیگه میره. ماشاءالله همه بچه تهران دیگه. شما چی؟ منم شرکت‌ها کار کردم، بازنشست شدم، آمدم اینجا روستا. شرکت‌های همینجا دور و بر کار می‌کردین آره؟ دور تهران 10 سال کار کردم. بسیار عالی. 28 سالم شهرستان مرند کار کردم، یه شرکت خاک چینی به نام خاک چینی. بسیار عالی. شما چی قربان؟ من بازنشسته‌ام، من یه 10 روزی اومدم اینجا تهران. بسیار عالی. خدا قوت بده به شما ان شاءالله که سلامت باشید. خدا نگهدار. سلام عیبا. سلام. هلوهای بزرگی هم هست ماشاءالله. چه بویی هم داره. بسیار عالی. خودتون بشینید. قربون شما. چشم. اون درخت سیب بود داره. این هلو خیلی خوردنی، خیلی زود میرسید، درشت، آبدار. آره، پوستش هم کنده میشد اتوماتیک. بوش هم اینجا امسال نمیرم بخاطر سرما بوده. هیچی نداد. همین. بله. بسیار عالی. میگم اطلاعات باغبونی شما هم خوبه، سیب درشت و خوبی هم هست. این یه سیبیه که خوب بود ولی تگر خرابش کرده. جناب صاحب تاریخ اینجا به کی برمیگرده؟ تاریخ مکتوب حالا یا غیر مکتوبش؟ تاریخش البته یه اشتباهی کردن، قبرستان‌های اینجا رو بردن برای میراث فرهنگی. اونجا یه آقایی هم هست میابیه، محبت کردن، ثبت کردن، گفتن 400 ساله اسلامی، ولی قبرستان‌های اینجا 400 ساله اسلامی نیست. اون قبرها مال قبل از تولد زرتشته. خب الان کجا اومدیم آقای؟ الان اومدیم منطقه ینجه، به اینجا میگن ینجه. یه منطقه گردشگری است. بعدن آبهای چشمه‌های بالا از گرچه سرچشمه‌شون از اونجاست، میان دیگه آبیاری میکنن، بقیهش میره روستاهای پایین‌تر، بیزاب و فلان. اون بالاتر که میبینید روبرو اون کوه و فلان، دامنه کوه و بعدن ادامهش سمت شرق و
غرب به اینجا میگم که قرهتی ییلاق قرهتیش خیلی مشهوره. ایدام و قرهتی میگن که البته نقل قول است، تاریخچه‌اش میگن که زمان شاه اسماعیل صفوی، زمان جنگ چالدوران، اینها از یکانات یا روستاهای اطراف مرن یه افراد با اسبهایشون رفتن کمک شاه اسماعیل، بعد از پیروزی به عنوان چراگاه اسب اینها دادن. شاه اسماعیل داده. آره بعد از اون زمان میان گوسفندشون میان اینجا میچرانن، بعدا دیگه کوچ میکنن میرن. اینجا کندوهای اصل آقای امدادی است، محرم امدادی. بله اینجا نگهداری میکنه، اصلهاش خیلی خوبه، عالیه، طبیعیه. بعدن اون وقت که خیلی هوا سرد میبرن زلفا و منطقه الهچی و وقتی هوا خوش شد گرمتر شد میارن اینجا. اینجا محل نگهداری دامه. علفایی که میدیدیم در خونه ها اینطوری آره کرده بودن همینا هستن. از همینا هستن. آره میچنن بعدم میبرن برای زمستان. خونه داریم آره. الان درخت‌ها چه درختی؟ درختان تبریزی میشه. درخت تبریزی. آره. تبریزی معروف از همین. همین هستن. آره. این چیه آقای؟ این نستره. اینو بهش میگن نستره؟ میگن ایت برنی. ما میگیم ایت برنی. ایت برنه. ایت برنی. نسترن؟ آره. این گلشه یا نه نه این میوهشه. میوهشه. دارویه دیگه. برای گند و دمنوششو میخورن. دمنوشن. اینم گردوییه که گردوی آره این زردالو قشنگ تو کوه و کمر میاد بالا. این آب چشمه. آره چشمه اصلی زیره بغل اون سنگ است. از اونجا میاد. به خاطر سیل تغییر مسیر داده. شما اینجا کشاورزی میکنی؟ آره. کشاورزیشون چیه؟ معمول باغ و نمیدونم باغ میوه و گردو و زردالو. اینجا رو بهش چی میگن؟ منطقه چی میگن؟ ینجه. قبلا دهات بوده، روستا بوده. بعد من شنیدم آره. بعد این چه تاریخی؟ میدونی چه تاریخی اینجا زندگی میکردن؟ ظاهرا از اون نواب و نتیجه هاشون که تو میاد زندگی میکنن فکر کنم زمان ناصرالدین شاه مهاجرت کردن به خاطر سهم اربابی. دعواشون شده. یعنی تا زمان قاجار. تا جایی که من شنیدم. آره تا زمان قاجار اینجا زندگی میکردن. البته زیادم سکونت نداشتن ها. بالای دهات هستش به اسم مرگی. فکر کنم کلمه ارمنی باشه. بله. مسیحی. اونا اصلا کلا منقرض شدن. خبری ازشون نیست. این چای رو شما چی بهش میگین؟ چای گمگمه. قمقمه. اون تو مرکز زاگرس اون میگن چای شاموتی. اصلا سماور و بوری سوا نیست. بله میدونم. آره. خب این هم چایی به قول دوستان این ور قمقمه‌ای و چایی شاموتی آتیشی توی این ظرفای آلومینیومی که معمولا تو بیابون یار همدم آدمه. این محدوده واسه روستای ینجه همین محدوده بوده. اینجا روستا بوده. روستای ینجه
حالا اشتباه نکنم گنجه به معنی نگهبانا بودن. رفتن چند جا هستش روستای گنجه تو این مسیر یه 3-4 تایی هستش. فرمودی تا زمان دوره قاجار هم اینجا ساکن. آره تا دوره قاجار یه شخصی بوده به اسم عباس خان، اون بهشون سکونت داده تو میاب. ما الان میریم گفتید که قبرستانی که از اون موقع تو روستا بوده مونده بله. بریم ببینیم. حالا یه قسمتشو بولدوزر خراب کرد به خاطر راهسازی، ولی هنوز علائمش هستش. اینم گل مخصوص میابه. این گل، این زمینی که لوبیا کاشتیم قبلا سکونتگاه بوده. روستا تیکه حیات درست کرده بودن بعدا فروختن. همینجا بوده. همینجا. از همین محدوده شروع میشه تا اون بالا. اینم لوبیا کلا ارگانیک بدون کود. بفهم. خب جناب موسی بریم سمت قبرستون که میگفتیم. آره بریم. آره اینجا قبرستون بوده. آقای موسوی همین سنگ ببین دورش سنگ چیدن اینجا. آره یه چند تا نمونش مونده. این یعنی قبر. آره الان هم قبره. یه دونه دیگه هم اینجاست. این قبرستون سنگی که علامات سنگ گذاشتن پایین. آره قبل از خانمشون بوده. اون قبرایی که میگین من چیزی دلیلی نیافتم که بچسبونم به هخامنشیان یا سلسله های ایرانی. اون ایولگیری اون بالا ولی این پایینا رو نمیدونم خدمت، ولی اینا هم خیلی خیلی قدیمی هستند. سلام. حال شما؟ سلامت آفتاب گرفتم که kışlanın vətənə rütubət təsir götürsün. Heç söhbət elə, biraz söhbət elə çətdən, qədimdən. Qədim sözlərdən. Ha. Qədim kişilər yaxşıydılar. Kürəpəsxanada işlərdim. Tu Kurapəsxana mən kalmışam. Kurapəsxana. Kurapəsxana. Arı, kuraya Azərbaycan. کار سختی هم داشتی آره. Kuraya Azərbaycan. Çətdən nə deyinə? Qədim bu çətdə nə edirdi? Çətdə ağalıqdı. İndi düzlük yoxdur. Düz olsa, hamı düz olsa rahat et. Bel olar bax. Bu samimiyeti دیگه نیست. O onun qeybəti elə, o onun qeybəti elə. Din qeybəti ilə O dərdlər dəyməz. چرا اینطوری شده؟ Niyə belə olub? Ki? Niyə belə olub indi zamanı? Onun qeybəti. Zamananı qəşəng diqqət eləsəz, Allah tutub bəndə imzalayıb. خداوند گرفته بنده هم امضا کرده. خداوند گرفته بنده هم امضا کرده. امضا کرده آره. بسیار عالی. دست شما در نکنه. Ha vaxt ki bir-birimizə məhəbbət oldu, iş düzələr. Her zaman محبت شد کارها درست. بله کاملا درسته. کاملا درسته. این محبت و این صمیمیت از ما کم شده. مردم اینطوری شدن. خدا سلامتی بده به شما. Allah sizə bəxərmin mehman ol. Çok memnun. Allah razı olsun sizdən. Allah'ın var olsun. اینجا تاش میخوره به زمینای اینجا منزل شما آقای؟ آره. قابل نداره. سلام. احوال شما؟ خوبید؟ حال شما خوبه ان شاء الله؟ سلامت باش.
خیلی خوش اومدید. این حاصل هنرنمایی شماست دیگه. اونا برگه هم. برگه. آره اینا هم قیسی هم. قیسی. دیگه تموم شده دیگه آخرشه. این هم لواسک درست کردیم. درست کردم. ریختم تو بعد برمیگردونم. میشه؟ آره اینجوری سلفون میگیرم. به به. که دیگه آره به هم نچسبه. ببین لواشک خونگی. آره کیه؟ چه باغ زیبایی. به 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 به. بزرگواری سلامت باشین. اینا برای من جالب بود. لواشک خانگیه. آره اینا مثلا فرق میکنه. این از آلبالو و گیلاس و گوجه سبز. آها. اینا زردالو خالصن. زردالو. زردالو گوجه سبز. گوجه سبز. بله. گوجه قرمز. بعد خانم مراحلش چجوریه؟ یعنی اول اینا رو میپزن. بله. خب اینا رو که از درخت میریزیم پایین جمع میکنیم میشوریم میذاریم تو دیگ میپزه. بله. بعد از صافی رد میکنیم یه ذره نمک میزنیم داخل پلاستیک میذارین و بعد نه اینا رو این تخت آها. ظرفا که هستن اینجوری آها. توی اینا خشک شد برمیگردیم روشونو میشوریم بعدا سلفون میکنیم میاد برای بله بهداشتی باشن. باغ بسیار زیبایی دارید. پاشون قابل نداره. و اینو بهش چی میگن؟ اینا میگن درخت به هست. به بومیه. به بومیه. آره آره. گلم که گلای اینم مخصوص میابه. کدوم گل؟ مش اسماعیل اون قرمزه. اون قرمزه. مال میابه. بله. اون مال میابه. جدا؟ آره. یعنی همینجا باید میاد. آره همینجا مشهور به گل مش اسماعیل. یه نفر مش اسماعیل. آها مش اسماعیل بوده. آره. و این سیب و بعدن این گیلاس و اونها آلبالو هم بومیه. اینا بومی هن همشون. آره بیمویه. یعنی آلبالو آره برای مربا و فلان فقط از اون درست میکنن. بسیار خوشمزه. شربت آلبالو مال آلبالو همین درخت هست. همین روستاست و این میوه هم دقیقاً میوه‌ای که تو باغ دیدیم. یعنی اینجا چیزی غیر ارگانیک اتفاق نمیفته. آلبالو زیاد خوبه. کشاورزی عمده اینجا باید گردو باشه. آره گردو و سیب. گردو و سیب. این سیبا محلیه و خوش تجر زده دیگه امروز امسال هم دیگه تجر زده همش. این چیز خاصیه؟ کیلو انجیری میگم بهش. هلو انجیرش این که قرمز خوشگله. آره رنگش قرمزه بله. این هنوز مونده. آره فعلا نرسید. این هم هلویه دیگه. سیب بهاری بهش میگن. آره سیب بهاری میشه. این بغلش هم گردو. این درخت فندقه. برای من جالب بود. فندق پایتخت فندق در واقع توی اشکبرات شماله ولی اینجا مثل که محسوب. بعد چیز جالبتر مثلا تو جلفا دیدم مثلا پستکاری. آره پستکاری داشت. جلفا و یامسی و درخت‌های 40 50 ساله. بله. یا آقایی بود اینجا خیلی معروف بود چون پسته می‌کاشتن. انار اشتبیل. آره خیلی مشهوره. سلامتین انشالله. در باغ نشستی داره؟ چه خونه قدیمی خوبی. قدیمی نگاه کن. برای شما؟ باختان ها. میتونم برم تو؟ برو. بله اینا خانه یه چای بدم. اینجا بهار بدم. دست شما درد نکنه. حالا من یه همین سامه الکتریک باختاد دوسته. بله. به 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 به. الاتو یردوتی. یالا سلام علیکم. قربون شما. سلام علیکم. سلام. حال شما خوبه؟ مرسی ممنون.
شرالدان aldın. حاجی دستت در نکنه. uzaktan al. چقدر زیبا بود اینجا. ببخشید سلامت باشین انشالله. خیلی خوب. Kalsın soruya. Olsa nahardan sonra mizara gidenler olsun. Benim hesap verdim. Sabahsızlık edin geçen sen ceza. یالا. Efendim. به به زیبا صفا. سنتی زیباست. بله buyurun. این در مال 200 سال پیشه. مشخصه. دستگیر این چوبه. این دستگیر بعد اضافه شده یا مال خودشه؟ چه نقش نگار زیبایی داره. به به. Geçince. به به خانه زیبایی. Ya Allah. به این سقف چوبی ها دیگه پیدا نمیشه. آقا این چه چوبیه؟ این درخت تبریزیه. این هم درخت تبریزیه؟ آره. فکر نکنم. آره تبریزیه. آره درخت تبریزی. آره همش درخت تبریزی. چه 4 ستونش سالم مونده. 160 سال خدمت داره. نه بیشتر از 160 سال. Felsefe dedi şu iyi olur. o döne tecrübe başı این. Felsefe şey. Tarih kısat yazmayın. Ya dağılın ne? Onu görsen koy tutsun. O yendirsin. Yani? Dağılsında bir tarihi var belli de o amma zat sonundan gezme bir şeydi. اینم دستسازه. دره خیلی شاکاره. یه لنگشو ببر. این ببین همون 200 سال بیشتره. از چیز باستان شناسی به اصطلاح تحقیق کردن، چیزهایی که پیدا شده، کوزه های گلی فلان، نزدیک به 3500 سال حداقل اینجا تاریخ داره. این تاریخ مکتوب داریم. مکتوب نشده متاسفانه. مدون کسی بیاد مثلا چیزی بنویسه فلان نه نداریم، ولی شواهد برای ما دیدیم، از بچگی دیدیم اینا رو. و قبرهایی هم که من خودم ندیدم ولی تعریف میکردن که بر اثر آب رفتی اومده بیرون. اینجا حتی قبر آفتاب پرست بوده، بله، جبر بوده، بله، جوور بوده و مسلمان هم بوده. مسلمان. و این چگونگی از بین رفتن این ده قدیمی اصلا معلوم نیست، هیچ آثاری ازش نمونده. خانه خان عجب خانه‌ایه. سلام. سلام خوش. سلام. بفرمایید. خوش اومد. این از این سیب قرمز هاست؟ محلیه.
به این خانه دیگه خام بوده برای خودش. اونم جای شومینه بوده. نه پنجره های اون بالا تعبیه شده. اینجا آشپزخونه‌اش بوده. این خونه قدمتش چقدره؟ 300 سال. چند؟ 300 هم بیشتره. 300 سال؟ 300 هم بیشتره. از 300 سال هم بیشتره. بله مشخصه. آره بیشتره. چوبا خودش خدمت خونه 300 سال. ما هم دست نزدیم همینجوری زندگی کردیم. شما چند سال اینجا زندگی میکنید؟ ما الان 45 سال. 50 سال شما اینجا هستید؟ آره 50 سال ما اینجا. قبل شما هم اینجا ساکن بودن؟ آره بس قبل ما ساکن بودن. اونا رفتن مرن. بعد خان نشسته بود اینجا. اینجا خونه خانه. خونه خانه؟ آره. یعنی خانه همین منطقه بوده؟ آره همین خونه ها خان ساخته دیگه اینجا رو. به به. آره برای خودش خونه ای بوده زمانی. Ya Allah. این Düştük yola. Miyaneden çıkmış abi her kodremdere Zemzan Gazmin Çeret. 500 kilometre yol dedemden sonra. Salam. Şef zəhv alırız. سلام خسته نباشی. Selamet. Selam edin. Cevap dersen. خسته نباشی. Selamet var. این علوفه برای داماز توی زمستون دیگه آره؟ Yaşasın Kazakistan. به به خدا برکت بده. خدا برکت بده. خدا برکت بده. سلام علیکم. نه کاریت ندارم وایسا. کاریت ندارم وایسا. وایسا تو خوش تیپی بابا. تو برکتی چرا؟ علوفه رو آب میزنی میدی به گاو آره؟ گوسفند هم میخوره اینو؟ هم گوسفند هم؟ Yine kurdular, şulur yesin. این الان همونه فرق اون کاهه درسته؟ آره. اون کاه این علفه. نه فرقی نیست. آه. اون
اول şimdi bitimi değil, düzemdi. Buna yonca deyirik da. بله بله بسیار بار اول چیزی شده بار اول خسته نباشید دست در نکنه Selamet başı, gene ebe de. قربون شما بگید خب میریم سمت میزاب میرزاب میزاب آره روستای میرزاب برو نه این خانومه داشت بغل رد میشد نداریم و اینم اهالی روستا که نم نم دم غروب دیگه دارن میرن منزل و سلام سلام. خوبی؟ باشلی. حالت خوبه؟ ممنون. حال شما خوبه؟ قربون شما خداحافظ اون جاده رو با زوم بگیری نگاه کنی چقدر زیبا میشه سید بزو بالا مثلا سید سپایت بزو بالا اینجا روستای گفتین چیه؟ میزاب میزاب در کنار روستای میابه میزاب اینجا روستای میزاب میزاب به چه معنی میشه؟ میزاب تو لغتنامه نوشته به معنی ناودان ناودان آره سلام علیکم اینا درود بر شما جای خوبیه سلام اینجا خوبه آقا نگه دار پیاده شن آسید شما پیاده شو خب آقا این راز خوشتیپی چیه؟ همون خوشتیپه Suyundan da bura. خب بگو راز خوشتیپی چیه؟ از آبشه دیگه. از آب هوا. اینجا کجاست ما الان اومدیم؟ میزاب. میزاب. میزاب کجا میشه؟ کجا ایران میشه؟ آذربایجان شرقی. خب شمال غرب دیگه. باریکلا. شمال غرب میشه. روستای مرنده. از روستای مرنده. بله. بسیار عالی. اون خونه چیه اونجا؟ خونه قدیمیه مال چند سال پیشه فکر کنی؟ حالا شاید 100 سال میشه؟ 3 سال نمیشه نه. میخوره 100 سال باشه. آقا خسته نباشید. اینجا کجاست؟ اینجا روستای میزاب است. میزاب. بله. میزاب به چه معنی میشه؟ میزاب به معنی سرسبز سرسبز. بسیار عالی. شما خوبی قربان؟ حال شما خوبی قربان؟ جوون شما ایشونن دیگه آره. اینجا کشاورزیش چیه؟ کشاورزی گردوی سیب و گردو و سیب. همین. خوبه دیگه. بله. گردو اینجا کیفیتش خوبه آره؟ بله خدا بده برکت. گردو اینجا کیفیتش خوبه؟ آره. بله. نخودم میکارن اینجا؟ آره میکاشن. بسیار ولی روستاتون خیلی قشنگه. آره سرد. سرد ها؟ فکر کنم دیگه مثلا 10 15 روز دیگه باید قشنگ دیگه لباس زمستونی بپوشید. الان دیگه لباس بعد چقدر تو تابستون چقدر گرم؟ 1-2 ماه اینطوریه؟ تقریبا امسال گرم نبود. امسال گرم؟ نه نبود. بارشا خوب بود؟ آره. خداش. زمینا پر آب بشن. آره. خب می‌خواستی یه شکوه شکایت هم بکنی یا بگو. چه شکایت کنی؟ کشاورزی میرسن یا نه؟ چرا؟ نه. خود
بود ما که اگر کار کردیم اینجور دوم نون بخوریم نه کار کردیم. خدا خیرت بده. اون که دم شما گرم. انشالله که سلامت باشین. Maşallah. Sen adın ne? Yomisa. Ne men Lame? Yomisa. Yomisa. Şöhretin? Sabri. Maşallah hanım Sabri. آفرین دختره خوب. سلام. سلام. خوبی خانم زیبا؟ سلام. دوستای قشنگی داری آقا. قربان شما. خیلی باخت ممنون. لطف داری. سنتی و قدیمیش رو حفظ کرده هنوز. درسته؟ تقریبا اینجا چیه همون؟ اینجا چیکار میکنن؟ این همه کاه و علفندی جمع کردم واسه گوسفندان زمستون. برای زمستون میشه. بله بله. برای اینطوری که ما دیدیم بیشتر بله. این علفا رو جمع میکنن برای بعد اینجا بله. کشاورزیش چیه؟ کشاورزیش دامپروری و این هستی. کشاورزیش چیه گفتی؟ دامپروری و باغداری اینا. باغ چی میکنن مثلا؟ باغ اینجا سیب و گردو و این هست. چرا همش بکشون نگاه میکنن؟ با اجازه بگی؟ سلام خسته نباشی بفرما. بیا. حال شما خوبه؟ حالا این دوستمون وایسا چیکار خوبی؟ عجب. سلامتی ان شاء الله. Selamet کجا میرفتی؟ الان کجا De میرفتی؟ ara gedirdin de. Gittim çaya. Mire اونور. سر زمین بودی؟ نه. سر خسته اسمت چیه؟ Meştali. علی محمود. مشتاق کجا بودی؟ Mizap. نه از کجا داشتی میومدی؟ از خونه داره میاد. از خونه. خونه شون اونوره. میریم اینجا پرورش ماهی هستش. پرورش ماهی دارن اینجا. بله بله پرورش ماهی داره. آب چشمه هست دیگه؟ بله با آب چشمه هست اینجا. بله بفهم. چقدر جمعیت داری اینجا؟ تقریبا جمعیتشون 80 خانوار هستش. 80 خانوار. بله بله. یعنی 500 600 نفر باید باشن. تقریبا 300 350 بله بله. این پرورش ماهی داره؟ بله. اول بود. اول بود. یا الله سلامه. سلام. که والله همش تحفظ وزاده. بفرمایید. گلای زیبایی هم می‌بینم اینجا. بله. رزرو بیشتر می‌کنم آره؟ بله.
بفرمایید راحت باشید. بفرمایید. Dedim kaçak mizara. Burada Allah emri. حسین صادق میاب هستم، ساکن تهران، ولی خب تو روستا ما حدوداً از اردیبهشت میایم تا آخرای پاییز اینجا میمونیم. کارم تهیه کنندگی و ساخت مستند هست. دستی هم توی موسیقی داریم و خوشحال هستم که دوستان اومدن اینجا، تونستن یک کاری رو از میاب ضبط کنن. چون روستاهای ما از آب و هوای خالص و فضای طبیعی سالم برخورداره، برخلاف شهرهای بزرگ که خیلی آلوده هستن. اینجاها دیگه شما هیچ آلودگی نمیبینید. سکوت، آرامش و طبیعت زیبا، آب سالم و همه اینا هست. اینا اگر تبلیغات بشه و مردم با روستاهای خوب آشنا بشن، میتونن برای گردشگری بیان و از روستاها استفاده بکنن. هم برای گردشگرها خوب هست و هم برای روستاییان. خسته نباشی. میبریشون خونه؟ بله. از کجا سر زمین آوردی؟ بله. آفرین پسر خوب. İnşallah uzun